آقا درود بر شما. این ویدیو کلا مشکل دار شد، پس دیگه نه استارتش قرار درست باشه نه هیچش قرار نیست اونجور که باید پیش بره. به خاطر همین اول این حرفا رو میزنم بعد اینترو میذارم. کیفیت دوربین باید این چیزی میشد که الان رو تصویر بهتون نشون میدم، اونم در عین این که مثلا من توی تصویر هستم و صحبت میکنم، ولی به محض اینکه مثلا رکورد من شروع میکردم، نگو من جابجا میشدم، این فوکس رو جابجا میکرده، نور رو به هم میزد، اصلا نویز وحشتناک مینداخته و من چند روزه دارم چیزهای مختلف امتحان میکنم. یعنی اینجوری هم که اوکی این نما اون نما، این دوربین نور اینجا باشه نور اونجا باشه، هزار تا چیز جابجا کردم، چند تا وسیله گرفتم که آخرش این نتیجه بشه این چیز کثافت. خیلی چیز بدیه واقعا، عذر منو بپذیرید. ولی خب اگه من میخواستم رکورد این ویدیو رو تکرار کنم، باید این ویدیو خودم رو میدیدم و همینو متن میکردم یا دوباره رکورد میکردم، یا اون حس بار دوم رکورد کردن خیلی فیک و نمیدونم من نمیتونم در بیارم. یعنی بخوام اونو خوب اکت کنم سخته. اون بار اولم شاید خیلی جا مثلا بد در آورده باشم حسو، خب ولی بار دوم دیگه قراره حتی بدترم بشه و صرفا میتونم بگم جاهایی اگه من تصویر خودم رو گذاشتم دیگه، حالا ببخشید کیفیتش اونجوریه، ولی سعی میکنم با ادیت و حالا این یه دونه آشغال ترین ها رم اینجوری باشم که اوکی حالا جلو دوربین نیستم، با فوتیج و اینجور چیزا حلش میکنم، اشکالی نداره دیگه، چیکارش کنم دیگه. پس آره، به دلیل کیفیت دوربین که این شکلیه دیگه، حالا این یه دونه هم قرار پر از فوتیج باشه، ولی اینطوری هم نیستش که الان ویدیو بعدی کیفیتشون خیلی بهتر شده باشه، حداقل فیکسر از اینه. بیاد متوجه میشید. دمتون گرم که تماشا میکنید و اینا. حالا ببخشید که این همه طول کشید، تازه آخرش هم اینطوری شد. من میدونید هر از گاهی خودمم یادم میره که چرا جلوی دوربین نمیمدم و این قضیه واسم یادآور میشه، برای خودم هم آزاردهنده است. مثل اینکه آخر همون بهتر که فوتیج استفاده کنم و صرفا ادیت قضیه رو بهتر کنم تا اینکه جلوی دوربین بخوام با همچین کوالیتی چیز کنم. ولی خب تلاشام میکنم بیشتر این قضیه دوربین رو اوکی کنم. همین، دمتون گرم. درود بر شما، چطوری؟ اگر نور یه مقدار تنظیم نیست، حالا فعلا درگیرم چطوری بهترش کنم. امیدوارم اونقدی داغون نباشه که مجبورشم کلا به خیال فوتیجم، به خاطر اینکه اگه ببینم نور داغونه نمیشینم دوباره رکورد کنم for some reason. و اومدیم چیز کنیم الان اون تاپ اثرایی که من توی زمستون دیدم راجبشون صحبت کنیم و بهشون اشاره کنم و چیز خاصی نیست، زودتر استارتشو بزنم. صرفا میگم اگر که صدا مشکل داشت، به خاطر اینکه خب الان من میدونید اونقدر نزدیک به این نیستم، ولی همزمان دارم با این رکورد میکنم. یه دونم هندزفری زدم به گوشی، ولی با اون اپ مد نظرم که میخوام رکورد کنم نمیشه، چون دارم با دوربین گوشی الان من ویدیو میگیرم، نمیذاره با اون اپ چیز کنم، ولی هنوز از این میکروفون استفاده میکنه. یه چیزم بهتون بگم، برای زمستون ما اون فرم آشغال ترین هایی که رکورد میکردیم، اگر برید اپیزود قبلی رو نگاه کنید، این مدلی بود که من توی اون فصل هر چیزی که دیده بودم و راجبش صحبت میکردم و اینطوری بودم که مثلا من این زمستون 100 تا اثر دیدم، اشکالی نداره راجب هر 100 تاش صحبت میکنم. ولی الان اینطوری هم که اوکی شاید من 300 تا اثر تجربه کنم، خب 100 ویدیو بدم و کلا فرمی که اون ویدیو رو رکورد میکردم خیلی آزاردهنده بود. یه آپدیت چنل میدم، در اصل آپدیت این ویدیو هاست که چه اتفاقی براشون افتاده. اول میخواستم تو همین ویدیو آشغال ترینا توضیح های کامل بدم، ولی اینجورم که خیلی وقت میبره. پس یه دونه ویدیو رکورد میکنم واسه اینکه اوکی چه اتفاقی داره میفته واسه این ویدیو که فرمولشون داره عوض میشه. اگه دوست داشتید ببینید حالا چطوری بوده، چجوری قراره بشه، اون پروسه ذهنی من چجوری باعث شده این خرابی‌ها به وجود بیاد، میتونید برید اون ویدیو آپدیت رو ببینید. اینجا صرفا بهش اشاره میکنم. و یه حرکتی که میخوام کلا بزنم برای اینکه ویدیو کوتاه‌تر بشن اما خود سانسوری نداشته باشم یا خیلی حرفا رو بیخیال نشم، دقیقاً همینه. به جای اینکه یه ویدیو بدم 2 ساعت و کامل ترین مثلا باشه که بازم کامل نیست، میام به چیزهای مختلف اشاره میکنم، اون چیزهای مختلفی که میشه جدا کرد و اکچوالی جدا میکنم و مرسی که گوشیم داره آلارم میزنه. داشتم اینو میگفتم کلا به جای اینکه مثلا یه ویدیو داشته باشم که هم توش فرست ایمپرشن باشه، هم تاریخچه مانستر هانتر باشه، هم چیزهای مختلف، اون بخشایی که میتونن جدا باشن و توی اون ویدیو هم میدونی یه سگمنت جدا هن
ولی میتونن یه ویدیو جداگونه باشن و کلا جدا میکنم و اینطوری هم که آقا یه اشاره ریز بهش میکنم. الان مثلا همین یه تغییراتی توی این ویدیو داره اتفاق میفته ولی 30 دقیقه نمیخوام بهتون توضیح بدم. پس اگه دوست دارید ببینید این تغییرات چیه یا دوست دارید کمکی بکنید ببینید چطوری مثلا کمکی از پستون برمیاد یا میگم چطوری من این تغییر رو دادم، چی باعث شد این تغییر رو بدم، همون ویدیو رو برید نگاه کنید. پس الان من اینجا یه لیستی میذارم، نمیدونم جا بشه یا نه، یا اینجا میذارم یا با اون دوربین میذارم. یه لیستی میذارم تمام اثرایی که من توی زمستون تجربه کردم همشون روی تصویر براتون میاد. خب شما میتونید اینا رو پاس کنید و الان که دارم صحبت میکنم نگاه کنید، این وقت رو هدر نمیدم و الان استفاده میکنم از این فرصت. میتونید نگاه کنید که اوکی این اثر رو این تجربه کرده. یه نکته، اگه اون اثری که اینجا بود اثر محبوب شما بود و دوست داشتید ببینید حالا نظر کلی من راجبش چیه، چطور میتونید پیدا کنید اگر توی این ویدیو راجبش صحبت نکرده باشم؟ همه چیزایی که اینجا بهشون اشاره میشه یه فرست ایمپرشن توی چنل خواهند داشت. اصلا اگه نگاه کنید توی این زمستون من اثرایی که داشتم تجربه میکردم یک سریشون فرست ایمپرشن داشت میمد و به خاطر اینکه کلا محتواهای مربوط به 2023 خیلی عقب افتاد، یه کاری که الان دارم میکنم اینه، من الان میام مثلا اون تاپ 10 هر چی که هست مربوط به زمستون و ویدیوهاشو میدم، تاپ هایی که توی 2023 کلا تجربه کردم میدم، فرست ایمپرشن ها رو اگه 2 ماه دیگه دادم هم دادم ولی میدم و راجع به اون اثر صحبت میکنم. این حد بهتون میتونم بگم که چیزایی که تجربه کردم تامنیلاشون رو جلو زدم، با اینکه متنشون رو مثلا اوکی نکردم، ویدیوشون اوکی نشده، شاید بپیچونم و مثلا ویدیوشون نیاد که سعی میکنم نپیچونم و اگه ادیتش واسم سخت نباشه چون الان در لحظه بخوام انجام بدم که نمیشه، احتمالاً توی مانیتورا ببینید تامنیلا رو ترجیح میدادم، مثلا یه ذره باحال‌تر میشه بجن که رو صفحه رو هوا بیاد تامنیلا، توی مانیتورا ببینید که ببینید اوکی این ویدیوها نیومده و میتونید منتظرشون باشید. کلا این چند وقت یه ذره چنل خودم خراب کردم به خاطر اینکه اومدم مثلا یه ماه خورده دیلی من ویدیو آماده گذاشتم، هر چی بود دیلی داشت میومد اسکیجول کردم که آقا مثلا شما میتونید ببینید که نوتیفای می فلان بیسار، بعد این ویدیو میمد کسی نوتیفای نمیشد بخاطر که از قبلش نشون میداده و انگار یه ویدیو پابلیش شده یه جدید نبود که دیگه این اشتباهو نخواهم کرد. ولی می‌خواستم امتحان کنم، من حتی می‌خواستم امتحان کنم ببینم اوکی خیلی حسش مثلا یه جوری که 30 تا ویدیو آماده دارم ولی مثلا دارم روزانه اینا رو آماده میذارم و اینا 30 تا رو با هم بدم، یه ذره خود درگیری دارم با چنل و دارم از بین میبرمش انگار و کاش الان کم نسوخته بود. پس لینک دونیتو اوکیش کنید عزیزان و همینجوریش اینجا جهنم اکسیژن نیست، مامز بیسمنت زیر زمینه، همونطور که میدید دست سالانه بیاد رسید به سقف نمیشه سر پا وایساد و حداقلش اینه که پنکه خیلی کمک میکرد به کلا اکسیژن و هوا و دم نکردن و همه چی، ولی سوخته و بنده باید یه دونه تهیه کنم. با اینکه قرار بود زیاد توضیح ندم و تا الان فقط توضیح دادم، هنوز اینترویم تازه قرار بود زیاد توضیح ندم و اون توضیحه بشه یه ویدیو دیگه در نظر بگیرید که به خبر بوده. ولی اینم بگم به بهونه اینکه هر اثری به خصوص یه ویدیو داره برای خودش میگیره و مثلا میگم یه چیزی مثل دیویل میکرای 2 هفته درست کردنش طول کشید، 2 ساعت ویدیو گرفت، اونم در حالتی که مثلا من راجع به یه فصل کامل صحبت میکردم و کلا 2-3 ساعت میشد. یه این ویدیو قرار نیست رو زیاد راجع به اون اثر صحبت کنم، صرفا میام پیک میکنم میگم اوکی اینا محبوبای من توی 2023 بود، تاپ 10 هم بود مثلا، چه میدونم اینا محبوبای من توی زمستون بود و رد میشیم. اوکی What am I saying? Yo, God, G-Son, what am I saying? Yeah, nigga better turn me. Nigga better turn me. Yeah, nigga better turn me. Yeah, I tell my shit that we lit. Yeah, niggas they put up with sticks. Me and my niggas we hit. Niggas say making me sick. Okay, shawty in my head. I don't do no red. Told her hop up in his bed. Heard that nigga he a fed. In my system, coming to my head. In this life of mine, I just wanna see you dead. Making all this money on my boss shit. من به نسبتی که زمستون کلا تجربه زیادی داشتم میخواستم اول تاپ 30 باشه، بعد اینطوری بودم که 20 تا نمیتونم پر کنم و من کلا با رتبه بندی و اینا یه ذره جبهه دارم، قبلا راجبش صحبت کردم و راجب این سیستم رتبه بندی و اینکه چطوری امتیاز میدم به چیزا بعداً این ویدیو رو درست خواهم کرد که اینجا الان توضیح ندم چه جوریه این سیستمه. ولی اینطوری هم که اوکی من یه تاپ 10 دارم خب
20 اثر تجربه کردم، 9 تا رو دوست دارم، 10می رو میتونم همینجوری یه چیزی بذارم، ولی اگه 10می رو بذارم اونجا نه دوست داشتم نه اینطوری هم که تو حقت اینه که یه پله از 9 پایین‌تر باشی. من ترجیح میدم تو رو 15 بذارم یا اصلا بین اون 20 تا نذارم. دلیلی ندارم لیستمو همینطوری پر کنم. پس کردم تاپ 20 الان با یه رتبه 20 تا از چیزایی که تو زمستون من دوست داشتم طرفیم. اثرهای مختلف قاطیه، یعنی میتونه کامیک باشه، میتونه مانگا باشه، میتونه انیمه باشه، میتونه گیم باشه، هر چیزی میتونه باشه. که 20میش اینا بگم با رتبه بندی خاصی نیست و اینطوری نیستش که 5 تا بالا که برسه مثلا اینا رو از همشون بیشتر دوست داشتم. میگم رتبه بندی کلا برای من یه جوریه، ولی یه جوری چیدم که بهتونم نمیگم چطوری. متوجه میشید کدوما رو بیشتر دوست دارم احتمالاً، هرچند من خیلی پابلیکم سر این چیزا و معلومه قراره بفهمید. ولی خب اولش فیلم اسکات پیلگریم، هم فیلمشو دیدم هم انیمه‌شو دیدم، اما جفتشو اینجا نمیذارم، فقط فیلمشو میذارم. به طرز احمقانه‌ای دوستش داشتم. یعنی اینطوری بودم که ببین تو اگه هدفت مسخره کردنه هر چیه مهم نیست، حتی اگه قراره مسخره کنی مثلا این نردار رو، این پاپ کالچر رو، هر چی کسی این شکلی این کارو بکن. خیلی بامزه بود، خیلی سرگرم کننده بود، ولی هنوز اصلا سورپرایز بود که چطور با اون پیسینگ و اون ادیت سری بازم میتونستی سه جا واسم بورینگ باشه. اینطوری بودم که چجوری پس این کارو میتونی بر بیای، تا اینکه دنبال کارگردانش رفتم و دیدم بله کارگردان بیبی درایوره و بیبی درایور من اصلا دوست نداشتم و اینطوری بودم که چجوری اسکات پیلگریم در آوردی. خیلی بهم خوش گذشت و از اون چیزاییه که انگار هر از گاهی میخواست بره سمت گیلتی پلژر و من با کلمه گیلتی پلژرم خیلی یه جوریم، یا لذت میبرم یا لذت نمیبرم. ولی مثلا اینجوری بودم که این ساوند افکت حس بکنم کافی باشه برای اینکه حسو برسونه، چون فکر نمی‌کنم الان متنی پیدا کنم که این حسو بهتر بتونه هندل کنه. 19 بازی ککون یا کوکون خیلی هوشمندانه بود، خیلی ترتمیز بود و سازنده‌های اینساید و لیمبو فکر کنم چیکار کرده بودن، امیدوارم اشتباه نکنم، ولی چون با این تصور بازی کردم ترجیح دادم اینو الان بگم، به خاطر اینکه اینطوری بودم اوکی اون سازنده ها چی میشه که الان میان یه بازی پازلی میسازن و چطوری میتونن اون ویژن یا اون استوری تلینگی که خاصه رو اینجا داشته باشن و یه جورایی میتونن هندل کنن با پایانش. اگه بازی کرده باشید متوجه میشید، نمیخوام اسپویل کنم، در تلاشم که کلا این قضیه هوی اسپویلر، میجر اسپویلر، ماینر اسپویلر یا کلا بدون اسپویلر هم ویدیو جداگونه بدم که مخاطبا اذیت نشن. چنل من کلا چنل هوی اسپویلر، یعنی من اینجوری هم آقا من اگه بخوام راجع به اون اثر صحبت کنم نمیتونم این کارو بکنم اگه راجعش صحبت نکنم، میدونید باید اسپویل کنم. وای چرا الان دوست ندارم تو بک‌گراند اوبیسانو ببینید، ولی خب اوکی امیدوارم فیکسش کنم که مجبور باشم کات کنم. تیست آف چری، من راجع به سینمای ایران اونقدر اطلاع نداشتم، صرفا میدونستم که یه عباس کیارستمی هست که باید نگاهش کنم و قبلا هم دیده بودم تیست آف چریو، ولی خب از اون تایمایی که من کلا که ویدیو باید سر این چیزا رکورد کنم، چیزا که تکرار میکنم که مثلا خواستم چیز کنم بگم دیدید کتاب میخونید بعد مثلا داری میخونید زده مثلا تو پرانتز 1 بعد میری آخر کتاب مثلا کانتکست بهت داده، منم اینجوری کنم، یعنی اون چیزا که تکرار میکنم یه ویدیو جدا بدم بگم برید اون رو یه بار ببینید تا من هر جا اشاره کردم بدونید که چیزه. خیلی اثرا هستن که من قبلا دیدمشون، مثلا ناروتو، ولی میگم ندیدم و به نظر تناقض میاد یا انگار دارم مثلا حرفم هی جابجا میکنم. نکته اینه بچه بودم هیچی حالیم نشده، نصف نیمه دیدم، تو ماهواره دیدم، ترکی دیدم، فکر میکردم میفهمیدم، نصفشو فارسی دیدم، مثلا نمیدونم چه جوری دیدم. برای همین ترجیح میدم بگم نه. از یه طرفی اصلا چیزای اون شکلی هیچی. من مثلا فیلم کلوزاب کیارستمی هم باز همین 3-4 سال پیش دیدم، ولی اون موقع بازم اونقدر فازشو نگرفتم. خب ترجیح میدم بگم اوکی درست تجربه نکردم، یه بار دیگه باید برم سراغش و خیلی اثر این شکلی هستش که آره، ولی حس میکنم درست تجربه کرده باشم یا این حقو داشته باشم که بگم من اینو دیدم، من اینو تجربه کردم. من میگم کسی باید به نظرم یه همچین چیزی رو بگه که میدونید صرفاً گذری ندیده باشه، یا نمیگم من چیزا رو گذری دیدم، اتفاقا خیلی هم سخت روی این وایساده بودم که من هیچ چیزی دوبار نخواهم دید، چون من اون یه باری که میبینم به بهترین نحو میبینم. ولی خب در نهایت تو یه سری چیزایی رو تجربه میکنی که دوباره سراغ اون اثر میری، با یه پرسپکتیو دیگه نگاه میکنی، با یه حس دیگه چیزای بیشتری متوجه میشی و ملزومه، یعنی تو باید نگاه کنی. و آره کیارستمی هم الان کلوزاپو باید دوباره ببینم، ولی این تیست آف چری خیلی
واقعا سینما ای چشم واقعا دوستش داشتم. چیزیه که حاضرم مثلا بشینم راجبش صحبت کنم. یه سری چیزها هستش که من استفاده میکنم تا بتونم به چیزها ارزش بدم. بعضی موقع احمقانه یا ساده به نظر میرسه ولی خب برای من با ارزشه، که میدونی اون چیزا اونقدر ارزش داشته باشه که من بشینم راجبش صحبت کنم. حتی توی بد بودنم اونقدی بد باشه که بگم میارزه راجبش صحبت کرد. و تیست آف چری چیز با اهمیتیه. مثلا چیز کلیدی که من استفاده میکردم معمولا این چیزا بودن که این اثر فراموش نشدنیه، این اثر رو 2 بار میبینم و الان هم اینم که میدونید میارزه که راجبش صحبت کنم. و به نظر من تیست آف چری هر ستایی اینو داره. چیز بعدی که دوست داشتم توی زمستون جوجوتسو کایسن سیزن 2 بود و الان نمیدونم چجوری نشستم یا علی اصلا باید جور دیگه ای راجبه جوجوتسو کایسن سیزن 2 صحبت کرد. خیلی لذت بخش بود، خیلی حال داد. چیزی بیشتر از صرفاً انیمیشنه که جوجوتسو رو خفن میکنه. راجبه همین قضیه هم جداگونه باید صحبت کنم، ولی چون ویدیو فرست ایمپرشنی که دادم 30 دقیقه فقط راجبه آرت بود و فرست ایمپرشن هم انگار نبود، راجبه آرت داشتم صحبت میکردم. میگم کلا گنده مختلفی میزنم که باید فیسشون کنم. اینم همونه، ترجیح میدم صحبتش بذارم بعدن. ولی جوجوتسو حتی اگه متوجه نشیدم چیزایی داره که شما رو جذب میکنه و دنبالش میکنید. اگه صرفاً انیمیشنش بود مانگاش هم انقدر محبوب نمیشد و این همه تئوری و دائما صحبت مختلف راجع به چیزهای مختلف نمیشد. جذابیت‌های خودش به نوع خودش رو داره که باعث میشه بخواید دنبالش کنید. ولی آره در نهایت مثلا چه بدونم چیزی نیستش که به هر کسی بشه ریکامند کرد بگه اوه این ماست واچه تو حتما تو زندگی جوجوتسو ببینی، ولی نمیتونستم بهش اشاره نکنم. خیلی دوست داشتنی بود، مخصوصا با اون آرت استایلش و اینا. اصلا دیگه واقعا من عشق کردم. آره اون انیمیشن تاثیرگذاره. میدونید وایس اکتور فلان کلمه رو یه جور دیگه ای میگه، شاید تو از یه اثری بیشتر خوشت بیاد یا بری کامل دنبالش کنی. یه وان پیس و اون وان پیسیش نسبت بهونه طرفدارا خیلی بقا همون وایس اکتوراست. پس اوکیه، چیز قابل درکیه، چیزی نیستش که حتما باشی اثر رو بزنی. سووات آره وایس اکتوراش خوبه، انیمیشنش خوبه، میری نگاه میکنی. از دیمن اسلیر هم بهتره. سری من اینجا برای اینکه به قتل نرسونن من تانجیرو رو نشون بدم و بگم معصوم چیزی نکنید. ولی آره جوجوتسو سیزن 2 رو خیلی دوست داشتم. بیشتر راجع بهش صحبت میکنم، چه راجع به آرت باشه چه راجع به داستان باشه. مخصوصا که اکستندد ورژن هم داد و اون اکستندد ورژن یه چیزایی رو فیکس کرد که میشه رو موضوع نسخه بلوری در برابر تیوی بیشتر صحبت کرد. جوجوتسو سیزن 2 خیلی کمک میکنه که راحت تر بشه روی این موضوع دست گذاشت و مثال های دقیق تری داشت که چرا مثلا فلان کات یا فلان پرش این صحنه به این صحنه مثلا مفهوم قضیه رو خراب میکنه و نمیشه جدی گرفت یک سری جاها اون آرتو، چون تو میخوای بررسی کنی و اینطوری که خب این چیه و تقصیر آرتیست هم نیست. خیلی موقع آرتیست الان همون آرتیست صرفا وقت داشته کارو در آورده. اوکی از جوجوتسو بگذاریم. کورنر چت Why are you fucking with me? Why are you fucking with me? احتمالاً دیمونیتایز شدم تا الان، پس دونیت کن. 36 بار قراره این بعد اشاره کنم دونیت، به خاطر اینکه جدیدن یه ویدیو تو یوتیوب فارسی دیدم که عالیه. پسر بچه‌ها میدونستید که لینک دونیت داریم؟ آره چون هر ویدیو داری بهم میگی و من قراره همین کارو بکنم. طبعا با تنه چون زرنگ‌ترم ولی در اصل دارم منم همین کارو میکنم. anyway دبر سیزن 2 یه جوریه که وقتی اومد و همه دیدن اینطوری بودن که اوکی اگه سیزن 1 رو دوست نداشتید بیایید سراغ سیزن 2. ولی منی که سیزن 1 رو دوست داشتم و باهاش وایب کردم لذت بردم اینطوری بودم که من این سیزن 1 رو خیلی دوست داشتم، چجوری سیزن 2 قراره اینو تاپ کنه و از اینم بهتر باشه و بهتره. چه سریال درستی بود، چه سریال خوبی بود. از پیچیدگی کرکترها، داستان و اصلا شرایطی که توش تو رو میذاره و تمام جذابیت‌ها و استرس و تنشی که میتونه داشت، اصلا همه چیش یه کمدی عجیب و غریبی داره. اون کمدیش که اصلا واسه من Laughing Through the Pain یا کلن نمیدونم بوبرنهام دیدید یا نه. اگه دیده باشید و آلبوم اینساید هم کلن گوش داده باشید الان کامل میگیرید چی میگم. با عنوان کسی که مثلا این سبک از چیزا رو دوست داره توی فضای کاری مثلا استرس و تنش حالا هر چی که هست بوده و حالا اون فاز آشپزی هم یه بامزگی احمقانه‌ای بهش میداد، چیزی نبود که من توی این سریال باش حال نکنم. دست روی موضوعهایی میتونم بذارم به کمک این سریال
و راجبشون صحبت کنم و انقدرم کارشو درست انجام میده که به نظرم اون ارزش صحبت رو داره. میدونید متوجه میشم چرا خیلی ممکنه خوششون نیاد، ولی من میگم آقا اون فرصت رو بدید. با اینکه حالا واسه من اون استرس نداشت، درگیر کنندگی داشت، خیلی درگیر میکرد به نسبت اون اتفاقایی که داشت میافتاد. چه بدونم یه دونه وان تیک بود اصلا کات نمیخورد و تو اصلا بیرون مثلا متوجه نمیشدی، اصلا متوجه نمیشدی، انقدر ایمرسیو بود، انقدر درگیر میشدی که متوجه نمیشدی اصلا کات نخورد. یعنی یه سری اپیزودا رو مثلا من رفیقم دومین بار دید اینطوری بود که این کات نخورد. یعنی خیلی حال داد دیدن دبر. خوشحالم که دیدم، خوشحالم که تونستم باش کچاپ کنم، چون من معمولا سریالا رو خیلی وقت دیگه آنگوینگ نمیبینم یا مثلا اینجوری هم وایسم کلا تموم شه. الان یه چیزی هم که ناراحتم ندیدم و اتفاقا یه ویدیو می‌خواستم درست کنم که چیزایی که میخوام بهشون برسم کچاپ کنم و اینا. همین شوگانم کاش ببینم. انیمه سینمایی بل دوستش داشتم ولی چیزی واسه صحبت اونقدر راجبش نداره، به خاطر اینکه خیلی میتونم ازش ایراد بگیرم. تعریفی هم که میتونم بکنم خیلی سطحیه، چون با هم کانک شد و یه جوری نشک منو در آورد، یه جور من باش ارتباط گرفتم که دیگه میدونید تو این لیست دیفالت قرار میگیره. دوستش داشتم، مثلا خیلی شک و شبهه داشتم که اینو من اضافه کنم نکنم، چیکارش کنم، بهتر نیست حذفش کنم. ولی در نهایت این لیست قرار نیست یه لیستی باشه که ابجکتیولی اینا بهترن. من با اینا بیشتر کانکت شدم، با اینا بیشتر حال کردم، هر چقدر مثلا آشغال باشه و بل از اون چیزا بود. مخصوصا که من گفتم فکر کنم فرست ایمپرشن بل رو داریم توی چنل، کوتاهه ولی خب داریم دیگه. فکر اونجا گفتم که آقا این میدونید نکتهش اینه که من اونقدرم انیمه سینمایی ندیدم، سر همین همینطوری خودشو خوب نشون میداد بهم. الان مثلا میگم همین بل خیلی مثال خوبیه، فرست ایمپرشنش رو نگاه کنید چند دقیقه است، خیلی کوتاهه، چون اصلا نمیتونم راجع به اثر صحبت کنم بخوام بگم چی رو دوست دارم چی رو بدم میاد. قطعاً ماینر اسپویلر که هیچی، باید اثر رو دیده باشید، چون چیزایی که راجبشون صحبت میکنم اوکی راجب اون فرمولا میتونم صحبت کنم که بگم این فرمولا رو داره، فرمولایی که اگه شما اثرهای مختلفی تجربه کرده باشید یا متوجه این فرمولا بشید میفهمید چی به چیه و من بدون اسپویلر یا ماینر اسپویلر میتونم واسهتون تعریف کنم. ولی خب اگه با اون فرمول آشنا باشید من بهتون بگم بازم انگار واسهتون اسپویل کردم و خیلی یه جوریه دیگه، اثر رو ندیدی ولی میخوای فرمولش و همه چیشو بدونی. اوکی حالا آره هیوی اسپویلر یه دونه ویدیو بعداً براش میدم. اوه چی داریم کلا سر این تاپ 5 و اینجور چیزا. من یه ذره اینطوری بودم که آقا این آکیرا کوروساوا رو بنداز بیرون، خیلی باگه. 10 تا فیلم عیار رو دیدم، هر 10 تاش قراره بیاد بالا، خب نمیشه که. و از بین فیلمایی که تا الان دیدم از آکیرا کوروساوا اینطوری بودم که اوکی حالا 7 تا دیدم، حداقل 3 تاشو بذار حذف کنم، اونا رو نمیشه نیارم. و اینا رو پشت سر هم میگم: یوجینبو، 7 سامورایی، رشومون و ایکیرو. هرچه اینا آقا بایده، یعنی اگه ندیدی باختی. یه سری چیزا هستن مثلا جوگیریه، خب میگه آقا اگه ندیدی ریدی، بعد مثلا ماهیرو آکادمیا رو میگه. یه سری چیزا هست تو ببینی حتی اگه خوشت نیاد هم یک سری اثرها رو واسه کانتکستوالایز میکنه، کانتکست میده به سینما، انگار یک سری چیزا رو واسه تعریف میکنه. مثلا تو رشومون رو ببینی، خب عملا رشومون افکت تو سینما واسه تعریف میشه. مهم نیست تو چقدر از اون فیلم بدت بیاد یا خوشت بیاد، دیگه اون آدم قبلی نیستی، یه اطلاعات مهمی رو داری که نباید فراموشش کنی، نه حتی اینکه فراموش نشدنیه که هستا. ولی میدونید چی میگم؟ اهمیت آثار آکیرا کوروساوا تا این حده و از اون کارگردانه که خیلی عقب انداختم و خوشحالم هم عقب انداختم. خیلی عجیبه ها، یعنی مثلا من خیلی اثرا رو زودتر تجربه میکردم، شاید الان بازم به این لول میرسیدم، ولی مثلا یه اثر کلیدی بوده، مثلا 100 تا گیم من تجربه نکردم، یه اثر کلیدی بوده که من به موقع تجربه کردم، مثلا دارک سولز 1. اونو که به موقع تجربه کردم، بعد اون 100 تا گیم بعدی تجربهشون خیلی بهتر بوده برام، یا بهتر تجربه کردم، بهتر مثلا حس متفاوت‌تری داشتم، دانش بیشتری داشتم راجع بهشون. و آکیرا کوروساوا هم همین، از اون کارگردانایی، از اون فیلمایی داره که اون اثر کلیدی است. خب
یا میبینی و بقیه چیزها رو واسه کانتکستوالایز میکنه و خیلی بیشتر لذت میبری از سینما یا بیشتر اذیتت میکنه، یا حتی واسه خود اثر آکیرا کوروساوا هم باید اون موقعش رو پیدا کنی. یه موقعی به خصوصی داره اون موقع ببینی که و این بیشترین چیزی که دوست دارم راجع به فیلماش بگم. حالا هر کدوم جلوگونه بخوام بگم، یوجینبو خیلی فان بود، خیلی حال داد دیدنش. ارومولی که داشتم خیلی دوست داشتم. یعنی مثلا توی یوجینبو سانجورو میاد میگه اوکی من یه کاراکتری دارم، این شخصیتش یکیه مثلا همیشه، ولی انگار رهگذره، میاد و توی منطقه های مختلف اصلا اسمی هم نداره، اسمش رو از طبیعت مثلا انتخاب میکنه، میاد یه داستان روایت میکنه، درگیر میشه و میره. جالبش اینه که مثلا تو اگه فیلمو کستاشو نگاه کنی، مثلا توی این فیلم کاراکترها میمیرن، توی فیلم بعدی زندن و خب چون یه کاراکترهای دیگه هم هستن و این بازیگرا همونان و این مثلا کاملا منطقیه به خاطر کاری که داره میکنه. و اصلا یه سری شاتایی داره، یه خود سیون سامورایی از اون فیلمایی بود که مثلا یه موقع‌هایی هست خیلی کم پیش میاد، خیلی کم پیش میاد. من ببینم یه کارگردان یک جور خاصی انقدر خوب یه چیزی رو کپچر میکنه که بگم ببین من دوست دارم با لنز تو بیشتر چیزهای مختلف رو ببینم، خواهش میکنم تو به من بیشتر همچین چیزایی رو نشون بده یا چیزهای مختلف رو با لنز خودت به من نشون بده. ایکیرو هم که از اون فیلم هاست، یعنی جایی که پیش خود میگه تموم شد ادامه پیدا میکنه و میگه هولی شit این یه لول رفت جلوتر، بعد میگه که اینجا دیگه تمامه، بازم یه لول میره جلوتر. رشامون هم که دیگه اصلا میگم باید خیلی دوست دارم که اگر این ویدیو رو میبینید و چون پیش اومده خیلی چیز بامزه‌ایه، مثلا یه موقعی شده مثلا کامیار استیکاز شات اوت تو دیس گای مثلا به من بیگینرز گاید رو ساجست کرد. این از اون بازی کلیدی ها بود، یعنی از اونا بود که مثلا زندگی من عوض کرد، یعنی قشنگ جابجا کردن و من خودم بیگینرز گاید رو دوباره به شما معرفی کردم. بعد از اون طرف تو کامنت ها بچه‌ها اینطوری بودن که یا مثلا بلو پریود بوده، یه سری اثرهای کلیدی این شکلی بوده که بین هم میدونید تقسیم کردیم و مثلا پرسپکتیوم نسبت به خیلی چیزا عوض شد. دوست دارم که اگه فیلم آکیرا کوروساوا رو ندیدید و مثل من منتظر بودید یا مثلا موقعش رو پیدا کنید، آقا دیگه بسه، دیگه کافیه، برو برید ببینید و دوست دارم بعد از اینکه دیدید بیاید اینجا و حالا مثلا بازم صحبت کنیم یا اثرهای مختلف بازم به هم ساجست کنیم. و اینم بگم رندوم، من کلا این چند وقت اصلا به خاطر این یهو آکیرا کوروساوا رو فیلماش نشستم دیدم، این چند وقت خیلی گیرم رو تجربه اثرهای کلیدی توی طول تاریخ. خب یک سری اثرها هستن مثل پینوکیو، مثل دون، مثلا لورز آف د رینگ، مثل چه بدونم، مثل فرانکشتاین، مثل شازده کوچولو، چیزای این شکلی، میدونید اینا انقدر بزرگن، انقدر تأثیرگذار بودن که من نگاه میکنم میبینم هر چی دوست دارم یه جوری برمیگرده به اینا. پلوتو دوست دارم مثلا میخوره به استروبوی میخوره به این میخوره به اون، پیشو میگیری میبینی این یه اثر کلیدیت ازش این همه چیز در اومده و خیلی حس متفاوتی داره، خیلی حس عجیب و غریبی داره. الان مثلا من دیمن سولز رو تازه که تمام کردم، دیمن سولز رو برای پلی استیشن 3 اصلا چیز بود بازیش، ولی لحظه به لحظه‌ای که وقت میگذروندم انگار دوباره داشتم بخشی از تاریخ میبودم. احمقانه است چون من اون موقع که نبودم، ولی میدونی اون دیمن سولز الان رسیده به بلادبورن و سکیرو و الدن رینگ و کلی گیم دیگه‌ای که قراره میدونی از رو هم تأثیر بگیرن. یه سری اثرهای پایونیر کلیدی بزرگ تاثیرگذار خب این شکلی هن و من الان خیلی قفل شدم رو اینا، دنبال تجربه اینام، چه توی سینما چه توی ویدیو گیم و خیلی سخته، یه سری موقع خیلی سخته. مثلا چه بدونم تو نیر رو باید بری نیر رو بازی کنی، باید بری 3 تا دراکین کارد بازی کنی، دراکین کارد اسمش یادم رفت، چیزز دقیقاً و مسخره بازی های خودشو داره، ولی خیلی من جدیداً پیگیر این قضیه شدم و خیلی حال میده چون میبینی که یارو چیکار کرده اصلا. و اصلا شاید خیلی ساده باشه، خیلی ساده است، مثلا چه بدونم مثال همینجوری دارم میزنم، دراگون بال زی آقا هیچی نیست،
فایت، فقط فایته، فقط داد میزنن. خب ولی یه سری چیزایی داره که اینا یک سری آدما رو مثلا اینسپایر کرده، اومدن روی اون پیچیدگی دست گذاشتن، شاخ و برگ بهش دادن، این کارو کردن اون کارو کردن. حتی بعضی موقع اونقدر سخت نیست اون سورس اصلیه رو بخونی، اون اثر کلیدیه رو، اون پایونیه رو. و آره میگم آکیرا کوروساوا هم یه همچین حسی کلاً داشت. اینطوری بودم که من اینو دارم میبینم لجند لیسان الغیب. آقا ویدیو تا الانم طولانی شده، بریم سراغ بعدی. هیویل ایلوژن خیلی دوست داشتم. اولش اینطوری بودم که لاسافاز خیلی کاراکتر اکسپرشن رمز آلود بودنه رو داره، پیسینگ خوبه رو داره، هزار تا سوال واسه خود. یه کمدی دقیقی داره. یعنی یه سری کمدی ها رو باید یه جور خاصی تعریف کرد. یه کمدی خیلی لب مرزیه، یعنی قشنگ روی خط داره میره، نه از این ور افتاده نه از اون ور افتاده، دقیق. و اگه به اندازه کافی انیمه دیده باشید و بدونید مثلا با چیزای سکشوال چطوری شوخی میکنن، هیویل ایلوژن قشنگ انگار داره به همشون یه جوری چیز میکنه، اونا رو سوار خودش میکنه، در این حال داره به اون یه ضربه میزنه، یه لول بالاتره. شوخیاشو خیلی دوست داشتم. یعنی ولی از اون چیزایی بود که حس میکنم مانگاش نمیدونم چطوری تعریف کنم. اینجوری هم که نه، اینو باید انیمه ببینی، اون پکیج کامله داره این اثر میکنه. و همینطوری اگه برم سراغ مانگاش احتمالاً لذت نبرم، حداقل فصل 1 این حسو بهم میده. دویلمن نتفلیکس رو که من دیدم اصلا فکر نمیکردم اون دویلمن اصلی است، به خاطر اینکه من به برزرک علاقه دارم. راجع به دویلمن میدونستم و دویلمن رو فکر میکردم قبلا خوندم، مثلا یه دونه 5 چپتریه اونو خونده بودم جانم که دویلمن، و راجع به 100 تا ویدیو اینو دیده بودم. اصلا فکر نمیکردم که دویلمن بتونه ادپتیشن داشته باشه، اونم به این شکل. خیلی سورپرایز شدم. یه اپیزود دیدم اینجوری بودم که این همون دویلمنه. این کاملا اینطوری بودم که این دویلمن نتفلیکس. اگه من میدونستم خیلی زودتر میدم. چرا هیچکی به من نگفت؟ و اصلا چرا توجه نکردم به این قضیه؟ یعنی من پیگیرش نشدم، اصلا هیچ اهمیتی ندادم. اینطوری بودم که اوکی دویلمن میذارم تو لیست و همینطوری دیدم و خیلی خوب بود. میفهمم یک سری اون تنفرهایی که میاد از کجا میاد، خوبیاش سنگینی میکنه. و دویلمن هم از اون اثر کلیدیاست، از اون اثرهایی که خیلی تاثیرگذار بوده و خیلی مهمه تجربهش. صحبت راجبش خواهیم کرد. بذارید میگم اگه حس کردید راجب اثری کم صحبت کردم، دلیلی بر این نیستش که کمتر دوستش داشتم. شاید سخت صحبت کردن راجبش، یا اون بخشی که من نمیخوام روش دست بذارم این شکلیه که میطلبه یه ویدیو براش بدم. حالا چه فرست ایمپرشن باشه که بیشتر فضا باشه برای صحبت کردن، چه از این ویدیو هیوی اسپویلر باشه. حقیقتا اگه طرف اونقدر لیست نبونده، اگه طرف اینطوری هم که چقدر مونده خسته شدم، بازم دوباره همون 2 ساعت داره میشه که امیدوارم اونقدر طولانی نشه، اونقدر خسته کننده نشه. راجع به پیسینگ و اینجور چیزا حالا اگه چیزی بود صحبت کنید. ولی خب چیز دیگه، زمستون شلوغ بود، زمستون چیزای مختلفی تجربه کردم و کلی ازشون حذف کردم، اینا مونده. ولی احتمالاً به مرور حالا تنظیم کنم که چقدر بیشتر یا کمتر راجع به اثر رو صحبت کنم. Keep your hands off ایزوکن یا ایزوکن یه جوری بود، من اینطوری بودم که این انیمه مورد علاقه منه. بهترین 2023 تاپ. و قطعا این حسو الان ندارم، این که مثلا بهترینه بین 2023 و چه بدونم زمستون و این حرفا، ولی اون حسایی که گرفتم اصلا هیچ کدومش برام از بین نرفته. هنوزم اینطوری هم که من اینو خیلی بایسم نسبت بهش، ولی جدایی از بایس بودن هم میتونم به دلایل مختلفی پیشنهاد کنم. ولی مثلا این دلایلی که حس کنم یه ذره میتونه مثلا احمقانه باشه. اگر که به انیمه علاقه دارید برید اینو ببینید. واقعا خب همینه دیگه. اگه کلا به اینداستری انیمیشن علاقه دارید، Keep your hands off ایزوکن شاید حتی بتونه براتون یه فاز مستند بامزگی گولی داشته باشه که ببینید و حدودی متوجه بشید چه خبره، چون اونقدر جفا نمیکنه در حق چیز، مستند خوب و دقیق و این دیتیل و عمقداری باشه. ولی خب اون پروسه و روندی که اینا طی میکنن واسه من خیلی جذاب و دوست داشتنیه و از اون چیزایی که خیلی دوستش داشتم. فیریرن با سینا دیدیم. Shout out to my bro Chief my love. چقدر حال داد، خیلی خوشحالم این مرده. یعنی اصلا هیچ جوره فکر نمی‌کردم حال کنم، هیچ جوره فکر نمی‌کردم بتونن همچین انیمه خوب در بیارن و چقدر درسته، چقدر اصلا
چیکار دارم میکنم نمیدونم. از اون چیزایی که اگه شروع کنم راجع به صحبت کنم دیگه تموم نمیشه. اصلا یه آی زلدای انیمه، قشنگ زلدای انیمه. اصلا نمیخواستم این مثال بزنم، فاک اصلا چرا اومد تو ذهنم. ولی از اون چیزایی که میگن زلدا برمی‌داره میری چیل میکنی. بیرین حس کنم از اون انیمه هاست که مثلا حالت بده یه اپیزود برمی‌داری میری نگاه میکنی چیل میکنی. خب حسیو که توی لوردز آف دی رینگ اگه بگیم حالا هدفش مثلا اون بوده یا مثلا یه سری جاها برای این قضیه تعریفشو میکنن قرار بوده من اونجا بگیرم، تو فیلرین بیشتر گرفتم تا لوردز آف دی رینگ. میدونید. و اگه مثلا بخوام پیک کنم به خاطر این دلیل مشخص جرنی، سفر، مسیر، سایت کوست، به جای لورد آف دی رینگ واقعا میشینم فیلرین ببینم. و شاید بگید I knew it! You weep! Weebo! Shut the fuck up. Ranking of Kings اگه پهلوانان خوب بود. الن ویک 2 به عنوان یه ویدیو گیم خیلی تجربه مهی بود. جامپ اسکیراش هم همش مزخرف بود، اونایی که یهو سنسیتیو اسکیر میزد فلش میزد. هیچ کدوم حتی نمیتونست سورپرایزت کنه، یه ذره تنش بده. یکی دو تا بود که یه مقدار اینجا بود که I knew it، مثلا اوکی حواسمو جمع میکنم، ولی هیچ کدوم چیز نبود. و مثلا یکی دو جایی هم که ترسیدن به واسطه المانهای مختلف دیگه‌ای بودن. رزیدنت ایویل 4 ریمیک ترسناک‌تر بود تو الن ویک 2، اینجوری بگم خوبه. ولی از اون اثری که خب ببین چقدر یه چیزی میتونه سنگینی کنه. اثرهای مختلفی هستن که مثلا من میتونم مثلا برام بگم اوکی اینو به عنوان یه پکیج، میدونی این پکیج به عنوان یه پکیج باید اینطوری باشه. ولی الن ویک 2 اونقدی نریتیوش درست هست که بگه و اونقدی سنگینی میکنه که بگم میارزه برید سراغش و تجربهش کنید. اگر راجع به اسپایرال استوری تلینگ و مثلا یک سری چیزای به خصوص بدونید و این فرموله رو به واسطه توین پیکس یا چیزهای مختلف تجربه کرده باشید، حتی بدترین مثال ها، ولی بعدن توضیح میدم چرا بدترین مثال ویدیو براش الن ویک 2 بدم. حتی مثلا با اتک آن تایتان هم دیده باشید، شاید الن ویک 2 مثلا دیگه اونقدر اینطوری که وای شاهکار، وای چقدر سورپرایزینگ بود، ولی هنوز یه اثر تمیز درست خوبیه که توی کاری که میکنه و جوری که داره داستانش رو روایت میکنه کارش رو درست انجام میده و جای بحث میذاره، جای دفاع داره، جای زدن داره. اینکه آقا اینجا چجوریه، چطوری همزمان یک داستان اسپریچوالیتی مثلا داره روایت میشه، همزمان یه میفولوژی، همزمان داستان سطحی، چطور مثلا چه بدونم سایکولوژی کجا درگیر قضیه میشه، کجا فاز چاکرا و کوانتوم و ریاضی و اینجور چیزا داره مثلا تو خودش و این نمادگرایی اینا به چی میچربه. مثلا میگم ما مثل چیز میمونه دیگه، همین قضیه گلدن ریشیو یا 666 چه بدونم 13 نماد مثلث که یه جا میتونه نماد آب خاک هوا مثلا چه بدونم چیزای این شکلی باشه، یه جا نماد استواری میتونه باشه، یه جا نماد تویست، یه جا نماد سفر در زمانه. ببینید نکتهش اینه الن ویک 2 خیلی درست حداقل این حس رو میده که این بازی با کلماتش که فلان جا این معنی رو میده، فلان جا اینجوریه و چند تا مفهوم همزمان داره، همه اینا کنترل شده است و از عمد مثلا چیز شده و اینطوری نیستش که من از این زاویه بهش نگاه کنم یه پرسپکتیو متفاوت دارم، از این زاویه بهش نگاه کنم مثلا یه جور دیگه میتونم بهش نگاه کنم. یه حالت فرام سافر توری داره، همه اینا دورش طناب بسته میشه و از یه خطی انگار رد میشه، در کنار هم چیده شده که هر کدوم اینا چطور انگار داستانش جلو بره، اگه به هر کدوم از اونها چطور توجه کنی و رو سوار روی اون داستان اصلی بشه. متوجه میشید چی میگم؟ یعنی اگه بازی فرام سافر بازی کرده باشید خیلی خوب فکر کنم این قضیه رو درک کنید. اون اسپایرال استوری تلینگ و اینا نه ها، اون چند منظوره بودنه. مثلا فلان گاد توی بلادبورن توی زبان فرانسوی اسمش فلان معنی رو میده و این به داستانش یه مثلا پرسپکتیو دیگه نمیده، داستانش رو
کامل میکنه. انگار توی اون معنی فرانسوی اسمشو که پیدا میکنی میتونی یه تیکه دیگه از پازل برداری بذاری اونجا، اما در عین حال از اون زاویه هم اگه بتونی نگاه کنی چیزهای دیگه جلوت قرار گرفته شده و گذاشتن برات که بتونی فازشو بگیری بری جلو. اوکی، به نظر پیچیده اومد. آره، به خاطر اینکه یک سری جاها میتونه پیچیده باشه این الن ویک 2. من الن ویک 2 مثلا تنها جایی بود که بعد از مدت ها حال کردم راجع به تئوریا و چیزهای مختلف صحبت کنم که اینجا میتونه چه معنی داشته باشه. این از یه چشم سوم، چاکرا، این اسپریچوالیتی، خاک، آب، زمان، گلدن ریشیو، ریاضی، کوانتوم، میفولوژی، خدا، داستان، روانشناسی، مشکل روانی، شهوت، میدونید. و به نظر من خوب اینا رو کنار هم قرار میده. یه سری جایی هستش که حس میکنی واقعا گند زده توی اون لول سطحی و بیسیکی که مثلا خیلی آوکیه. مثلا چه میدونم، بیا که من با تو مثلا داستان حتما قهرمان داستان، انگار سملک زور زده، چنگ زده تا بتونه این قهرمان خودش نگه داره و در کنار اون میدونید چیزای این شکلی داره، ولی دوست داشتنیه. و خب قطعا من توی این لیست گذاشتم و راجبش صحبت خواهم کرد و اینا. دوستش داشتم، خیلی تجربه متفاوتی بود و بالاخره اینجوری بودم که اوکی، بالاخره فهمیدم. حس میکنم کاری که کوجیما میخواد بکنه مثلا یه چی تو همین مایه های الن ویک 2، مگه اینکه بهترش انجام بده. همین قضیه ایمرسیو تیتر، مثلا چه بدونم سینمای ایمرسیو، ویدیو گیمی که نه سینماست نه ویدیو گیمه، یه چیزی مثلا اینجا هست. من الن ویک 2 رو خیلی جاها به عنوان مثلا این میبینم که یه فیلم سینمایی خیلی خوب، اتفاقا در نهایت بازم برای من چیزه بیشتر فاز فیلم ایمرسیوی داشت که حالا یه سری جا میتونستم چیز کنم، ولی خب ایدهش و اون کلا پلاتو میتونستی جابجا کنی، میدونی یه سری حرکتایی که میزنی جذابیت میداد و میتونستم دنبال کنم، حداقل بگم که از این گیم پلیش که حالا بورینگ هر چیه میتونم گذر کنم. و حس میکنم با کمک الن ویک 2 تازه متوجه میتونم بشم که اوکی اون ویژنه مثلا چیه برای اینکه دنیای سینما ویدیو گیم نزدیک هم باشن، یه چیز جدیدی باشه که مثلا میدونی به یکی مثل فراستی نه بگی ما تو ویدیو گیم هم داستان عشق داشتیم، همچین چیزی رو به همچین آدمی بگی کافی نیست. خب این آدم اینطوره که خب اوکی داشتیم که داشتیم، تو نمایشنامه ها، داستان ها، سینما 500 ساله که این چیزا رو داریم. خب این روش های متفاوت و جدیدی که ویدیو گیم میتونه داستان خودش رو روایت کنه جذابیت میده بهش، نه اینکه حتما ما اینجا هم داستان عشق اینو داریم. و الن ویک 2 مثلا یکی از اون چیزایی که میتونه این قضیه رو اثبات کنه. و الان مثلا چه دونم به این آدم بخوای مثال بزنی که اوکی کجا این میتونه از سینما بهتر باشه، مثلا تا یه چیزی مثل لسافوز، مثلا الن ویک 2 احتمالاً مثال بهتریه. و امیدوارم اونقدر اینساید دراما چیز قاطی نکرده باشم که متوجه حرفام نشید. ولی آره میریم سراغ آنربل منشن ها. من راجع به آنربل منشن ها نمیخوام زیاد صحبت کنم، بخاطر اینکه دیگه تا الانم خیلی وقت گرفته، واقعا دارم سرویس میشم، باید پنکه بگیرم. احتمالاً ویدیو بعدی که می‌خواستم پشت سرم رکورد کنم یا بینشون هی برم دوش بگیرم یا بی خیال شم و وایسم یه پنکه چیزی تحقیق کنم بعد ویدیو رکورد کنم. برای آنربل منشن ها سیمبایو سایکو تاکسی پلازم، تاکسی درایور، ومپایر هانتر دی، آتاکسی، چینسامن، پرفکت دیز، فرست اسلم دانک، جوجو پارت 6، مانستر هانتر، زامبی سد، پرایمال، بلوی سامورای، تیم ان تی، فایت کلاب. یه ذره زیاد بود، اینطوری بودم که ببین توجه هم کردید دیگه، من میتونستم با اینا تاپ 30 درست کنم ولی گذاشتمشون توی آنربل منشن. سیمبایو سایکو تاکسی پلازم که خب چیزه یه تجربه‌ایه که اصلا نمیشه تکرارش کرد، یعنی حتی اون تیک تو هم که میاد نمیتونه اون حسی که شما از نسخه یکی میگیره رو تکرار کنه. پیشنهادم بهتون اینه چی راجبش سرچ نکنید، فقط برید تجربه کنید، چون از اون چیزایی که فرمولش رو متوجه بشید تکرارش به هیچ وجه دیگه لذت بخش نیست و هیچ وقت ممکنه این تجربه رو نشه تکرار کرد مگر اینکه یک نفر دیگه بیاد اینو بسازه، ریمیک کنه یا از این فرمول استفاده کنه و شما ندیده باشید سیمبایو سایکو تاکسی پلازمو که بگید این چی بود. و از اون چیزایی که به نظر من متافیلم، متا مستند و چیزای مختلفی رو همون واسهتون کانتکستوالایز میکنه. تاکسی درایور دلیل این که حالا یه مقدار اذیت کرد اون بازی که من دیدم به خاطر این بود که دیگه اون فرموله رو اینقدر دیده بودم، اینقدر تکرار شده بود که دیگه واقعا خسته شده بودم. هرچند واقعا
متوجه اون رسپکت و تمام چیزایی که اثر قدردانم. اوکیه، کاملا اوکیه. ومپر هانتر دیو حالا بعدا راجبش صحبت کنم. چیزی بود که دیگه باید بهش حداقل اشاره رو میکردم. بک‌گراندات مثلا یکی بهتر، واقعا زیبا. کلا ایده‌ای که داره و کلا تاثیرگذاری که این اثر داشته بگم آره. آتاکسی یه چیز خوبی بود که انگار یه سری خیلی خشک به نظر میاد، یعنی خیلی حس خشکی داشت و از اون چیزی که مثلا حتی دوباره هم نمیارزه به نظرم ببینی. اثر خوبی بودا ولی خیلی چیز انگار آف بودن که بعد بعدا راجع بهشون صحبت کنم، چون اونم باز وارد تریرتی هیوی اسپویلر میشه و بخاطر همین کلا نمیتونم چیز کنم. چینسامن جا تعریف کلا زیاد داره، چه حالا آرتش باشه چه اندینگاش باشه، هر چیش باشه میشه کلا چیز کرد. اثر لذت بخشیه، ایده های درستی داره، کرکتراش به نظر من اوکیه و میشه باهاشون ریلیت کرد یا مثلا جلو رفت. چیزای مختلف زیادی هست که بشه ازشون لذت برد، مخصوصا که کلا طرف سینما دوسته و خب یه سری چیزایی تو اثرش میذاره که حس میکنم مخاطب غربی یا سینما دوست کلا بتونه بپسنده چینسامنو و چیزیه که نیازی است عاشق انیمه باید باشی تا مثلا یا اصلا میخوای وارد انیمه بشی مثلا چینسامن بهت کمک کنه. یه سری اثرها هستن به نظر من تو رو انیمه بین نمیکنن یا کمکت نمیکنن که از اوریج انیمه لذت ببری. چینسامن هم همین، هر کسی میتونه ببینه و لذت ببره و دیگه کلا تو زندگیش دست به انیمه هم نزنه و اصلا از انیمه در اصل خوشش نیاد که اوکیه. به عنوان چیز بدی هم راجع به چینسامن نمیگم. پرفکت دیز فیلم خیلی خوبیه، لذت بخشه برای دیدن، ولی یه بحث بزرگی که هست و سرش میکنن یه سری اینجوریه که آقا واسه منی که ارزش چیزای ریز توی زندگی رو میدونم، این فیلم چیز جدیدی واسه تعریف کردن نداره یا حتی اون چیزی که نشون میده اونقدر خوب چیز نمیکنه. هرچند به نظر من هنوزم فیلم با ارزشیه و ارزش دیدن داره. 90% آدما احتمالاً نیاز دارن که ببیننش، تا اگه اون فرمولش تکراری باشه، حتی اگه اونقدر جذابیت نداشته باشه. فیلم خیلی دوست داشتنی بود و قطعاً پیشنهاد میکنم و بیشتر راجعش صحبت خواهم کرد و همین مسئله که الان روش دست گذاشتم. فرست اسلم دانک خیلی یه جوری بود، خیلی بود اومده بود میدونید یه مانگا کامل کرده بود کلا 1.5 ساعت. اینطوری بودم که کاش تو 1 ساعت طولانی تر بودی، 1 ساعت فقط طولانی تر بودی. خیلی هم منتظرش بودم، یعنی قشنگ داشتم روز شماری داشتم میکردم تا این حد. من واسه خیلی چیز روز شماری نمیکنم ولی این چند وقت واسه یک سری چیز روز شماری کردم که آقا کاش من میتونستم میدونید مثلا زودتر اینو ببینم. گادزیلا ماینس 1 هم هنوز نیومده، خدایا هنوز 1-2 ماه دیگه فکر کنم میاد. جوجو پارت 6 یکی از بدترین و اوکی ترین بهترین اوکی ترین متوسط بالاترین تجربه هام بود این چند وقت، چون جوجوه، چون حالا چون بالاخره این داستانه تموم شد میگی نو هیون، ولی به خاطر کاری که نتفلیکس کلا با اینا نمیکرد دیگه. مانستر هانتر هنوزم اونقدر وقت نذاشتم، اونقدر بازی نکردم، ولی خب یه دلیلی داره که یه ویدیو به اون گندگی و طولانی بهش دادم. خوشحالم که روش دست گذاشتم و بازیش کردم حتی هر چقدر کم، به خاطر اینکه واقعا و مانستر هانتر استوریز آرتستالش از اون چیزایی که خیلی من دوست دارم، یعنی جایی که او مای گاد گلی. اگه مانستر هانتر استوریز رو میتونستم بگیرم یه جوری به جای ورد آخه من خیلی وقت پیش گرفته بودم. در هر صورت استوریز هم تازه اومده، فکر کنم واقعا میشستم همینجوری انقدر بازی میکردم تا دهنم سرویس میشد. زامبی صد حالا هر چی که میگید، به محض اینکه کمدیشو میبینی، یعنی میبینی میخندی، شاید اصلا پارشی از خنده. بار دوم که میبینی اینجوری که اوکی، ولی خب حداقل اون بار اوله اگه شانس بیارید و بهتون حال بده، حال میده. چیزی نیستش که بگم واقعا وای چقدر دیپ بود، چقدر عمق داشت، ولی چیزای درستی رو کنار هم قرار داده. واسه وقت گذروندن بد نیست، یعنی شانس باید بیارید بگیرتتون، اگه نگیره واقعا نه. راجع به پرایمال فکر کنم صحبت کردم تو همون فرست ایمپرشنا، امیدوارم کرده باشم، پس میفرستمتون سراغ همون ویدیو. بلوی سامورایی هم راجعش صحبت کردم، پس میفرستم سراغ همون. من میگم واقعا به بلوی سامورایی اینجوری هم که به سیزن 2 من واقعا امیدوارم، یعنی اینجوری هم که میدونم میتونی چی کار کنی، پس تو رو خدا درست انجام بده. TMNT کلن با بچه ها دیدیم، شاتا تو بچه های دیسکورد، خیلی تجربه خوشگذرونی باحالی بود. چیزی نیستش که مثلا تکی حس میکنم مثلا برم دوباره ببینم، شاید یه سری جاهاشو مثلا ولی همینجوری با بچه‌ها دیدیم خیلی خوش گذشت و چویس آف میوزیکاش هم الان دوباره مثلا یادم افتاد، بامزه بود، کلا باحال بود. و فایت کلاب
از اون اثرایی که میگی اوکی من این اثر رو دوست دارم، بهش احترام میذارم، راجبش بحث میکنم، ولی از هر کاری که کرده و باعث و بانی شده متنفرم. 4 تا اثر دیگه میمونه که من راجبشون صحبت کنم، ولی انقدر خسته شدم و دارم جر میخورم که اینجوری هم که خب نظرتون چیه که من اون 4 تا آخر یه ویدیو دیگه بدم و بگم که تاپ 4 من تو زمستون. پلوتو اوراساوا کلن نویسنده بردستیه، اگه کلمش اشتباه نگفتم استفاده نکردم و نمیکنم که اپیزود 1 30 دقیقه 2 اون ربات شمالی 6 یا 2 حالا هرچند بود، من اون نیم ساعت رو برمیدارم به هر کی میبینم نشون میدم، میگم ببین چقدر خوبی اثر میتونه تو نیم ساعت همچین چیزی برای تو روایت کنه، هم توی این نیم ساعت برای تو فورشادوینگ کنه، هم و پیچیدگی خیلی چیزا توی نویسندگی کرکتر رو برای تو مثلا بچینه نشون بده و اینکه میتونه چیکار کنه برای و همون فرمول رو باز انجام بده و تو ببین اصلا اوراساوا یه جوریه، مثلا پلوتو اینطوری میکرد او پلوتو این گوله است، تو اینجوری که هر بار یه همچین واکنشی نشون میدی، انقدر تو رو درگیر داستانش میکنه، انقدر خوب تو رو درگیر کرکتراش میکنه و جدای از اون درگیر کنندگی که میتونه با داستانش و نوع روایتش داشته باشه اوراساوا، چه موضوعای خوبی، چه رو تو چیزای خوبی دست میذاره و چه زیبایی و پیچیدگی اصلا نگن دیگه، برید ببینید اگه پلوتو رو ندیدید. خیلی حیفه، خیلی حیفه. به نظرم از اون اثر کلیدیاست. دارک ری ایمجینیشن استروبویه که استروبوی هم یه اثر کلیدیه و میدونید ویزارد آف آز، پینوکیو و یه سری اثرهای این شکلی حتمیه به نظرم. ادپتیشن ری ایمجینیشن خیلی خوبیه چون یه سری چیزا انقدر دیگه ازشون هست که آدم واقعا خسته میشه، ولی اون داستان دست اوراساوا دیگه. واقعا یه چیزی سریع بهتون بگم، با این که گفتم من این اسما رو یه جوری چیدم که متوجه بشید اگه خیلی پیشو بگیرید کدوم رو بیشتر دوست داشتم، الان این چیزی که اینجا گذاشتم من مثلا بعدی دیویل میکر 5. خب دلیلی برای این من همین الان یه لحظه خودم داشتم فکر می‌کردم که من دیویل میکر 5 رو دوست دارم و راجبش کلی صحبت کردم، ولی از یه سری اثر دیگه که این تو بودن اونقدر بیشتر دوست ندارم. پس این 5 تا 10 تا چیز آخری که گفتم با عنوان اون تاپ 10 در نظر نگیرید. میگم تو اوردر خاصی نیستن اینا، ولی وینلند سیزن 1 و سیزن 2 I have no enemies یکی از قشنگ ترین اتفاقی که تو اینترنت افتاد و من چندین بار بهش اشاره کردم سیزن 2 وینلند بود و اون ترند آی هاو نو انمیزی که توی اینترنت افتاد و بحث‌های متفاوت راجع به استوئیسم، جیزس کرایست، کریسچنیتی، حالا چیزهای مختلفی که یک سری سایت‌های منفی هم داشت. من وینلند رو ندیده بودم حتی سیزن 1شو، با اینکه مانگاشو دارم خوندم، فکر میکنم تا مثلا من فکر میکردم تا آخر خود سیزن 2 مانگاشو خوندم، ولی من حتی انیمش هم مثلا داشتم میدیدم که دیدم که من اینجا رو ندیدم. نمیدونم دقیقاً چپتر چند میشه، مثلا شاید تا وسط‌های سیزن 2 من مانگاشو خونده بودم ولی انیمشو ندیده بودم به خاطر اینکه واقعا نمیدونم، یعنی واقعا دلیل خاصی هم نداشتم، انیمشو ندیده بودم. دیدم و چه تجربه درستی، از اون چیزاییه که بازم مثلا میخوام پیشنهاد نویسندگی خوب بکنم، میخوام پیشنهاد فلسفه و نگرش خوب بکنم، مثلا بگم که آقا آدم باید همچین نگرشی به زندگی داشته باشه، مثلا این مدلی زندگی کنه. نویسندگی خوب میخوای، فورشادوینگ خوب میخوای یه اثری رو فکر میکنی متوجه میشی تمشو قراره به چه سمتی بره، برو این وینلند رو ببینم این وینلند رو ببینی به سیزن 2 میرسی تو چی میخوای بگی؟ میخوای بگی که اکشن نداشت، خشونت نداشت، در صورتی که به نظر من آدمی که این حرفو میزنه واقعا احمقه. این یه چیزی که من شدیداً میخوام روش تاکید کنم و این جمله رو سعی کردم از ذهنم پاک نکنم که اصلا چطوری تو میتونی وینلند سیزن 1 رو ببینی و متوجه نشی نویسنده خیلی ریز داره چی کار میکنه. اصلا وینلند سیزن 1 رو که تو میبینی تو نمیخوای کرکتر اون مسیر رو پیش ببره،
تو هم مثل اون مادری که موی کرکتر رو شونه کرده و اینجوری که این راهش نیست و سیزن 2 دیگه به اون راه درسته میرسه و کلا این قضیه تورفین مقایسش با جیزس، فلسفه های مختلفی که حالا میشه روش دست گذاشت، عقاید نویسنده، عقایدی که توی اثر هست و چیزهای مختلف، صحبت های بسیاری میشه کرد از اون اثرایی که میتونید انتظار اینو داشته باشید که صحبت های مختلفی رو راجبش بکنم تو آینده و شاید خیلی جاها مثلا چیزی نباشه که بگی به خاطر انیمیشنش من شده بعد اینو برام ببینم، به خاطر وایس اکتینگش من باید برام اینو ببینم، به خاطر موزیکش باید برام اینو ببینم. ولی از اون اثرایی که درست و مهمه که کلا تو باید تجربه کنی. حالا چه بسا که خب این شانسو داری ادپتیشنی ازش هست، وگابان ادپتیشنی نداره، گود نایت پامپان ادپتیشنی نداره، چه بدونم هزار تا چیز مختلفی هستن که ادپتیشن ندارن و خب دسترس پذیریشون سخت‌تره به واسطه اینکه حالا تو چقدر راحت‌تر با یه چیزی کنار میای یا اون پکیج چقدر کمک میکنه به اینکه اون اثر رو بتونی ببینی و ویلن این فرصت رو بهت میده دیگه. واقعا نگو مگر نه اون موقع من بعضی جاها میتونم I have enemies باشم دیگه و عذر منو بپذیرید اگه خسته به نظر میام. فکر کنم رکوردی میدونم خب حالا 2 ساعتی طول کشیده، خیس سرقم قشنگ یه چشام نمیبینه، اینجوری هم که داشتم چشامو تست کردم میتونم که میبینم شطرنجی دارم میبینم. خسته شدم و ویدیو بعدی هم احتمالاً رکورد نکنم، ولی خب اگه اون انرژی رو انقدر بتونم نگه دارم که هر روز یه ویدیو رکورد کنم، باز میتونم کچاپ کنم با اون چیزایی که میخوام. نه اینکه مثلا برای یه ماه رکورد نکنم بعد یه ماه بگم اوکی امروز تو 6 تا ویدیو پشت سرم رکورد کنم. آقا گزینه آخر لایز آف پی، بازم پینوکیو، ویزارد آف آز و فلان و اینا، ترکیب اینا. حتی بعضی جاها میتونی بگی بیشتر پلوتوه تا اینکه هر کدوم اونا باشه. اونا که بازی کردن متوجه میشن. یک سری جاها متوجه میشم حالا چرا این گفته میشه که اثر خیلی خشک انگار بود، بعضی جاها انگار بیروح بود، انگار اونقدر اتمسفر نداشت، اونقدر چیز نبود، ولی واقعا دوست داشتنی بود. بذارید اینطوری بهتون بگم، این چیزی که قرار بگم عملاً لو میده ویدیو بعدی آپشنام رو، ولی خب میگم دیگه اگه تا اینجا دیدید واقعا دمتون گرم دیدید دیگه، حقتونه بهتون بگم دیگه. من کلا 3 تا گیم بود، اصلا گیمای کمی هستن که تو تا تموم میکنی بخوای درجا یه دونه نیو گیم پلاس، یه نیو ران، و 3 تا گیم برای من اتفاق افتاده امسال. رزیدنت ایول 4 ریمیک، آرمورد کور 6 و لایز آف پی. واقعا دوست داشتنی بود، خیلی درست فهمیده بود که سولز یعنی چی و خیلی درست در آورده بود اون فرمولو. شاید یک سری جاها کمکاری هایی میشد ازش دید توی اون آرکیتکچر و مثلا چه بدونم فضاها، اینوایرمنت ها، اتمسفری که حالا مثلا بعد در میورد و یک سری چیزای دیگه اوکیه، ولی با عنوان میدونی اولین گیمی که حالا مثلا در آوردن و فلان و کلی حرف دیگه، خیلی ادپتیشن درستی بود، خیلی ادپتیشن درستی بود. من تایمشو پیدا میکنم اون تیکه رو یا یه ویدیو جدا میکنم، چون به نظرم صحبتام اونقدی کافی بودن، نمیگم که کامله ولی مثلا اونقدی موضوعی که مطرح شده کافی بوده که بتونه یه ویدیو جدا باشه، یا یه مارک میزنم که آقا دقیقه فلان فول واکتور لایز آف پی. من دقیقاً 1 رو 20 دقیقه راجع به این صحبت کردم که اهمیت لایز آف پی به عنوان یه ادپتیشن و اینکه چقدر درست اینو در آورده که اومده مثلا از یک شعر، یه لیترچری اومده اونو برداشته و مثلا یه ویدیو گیم در آورده با چند تا فرمول دیگه اینا رو قاطی کرده و اینو داده به تو. نگم آقا دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که این آشغال ترین های زمستان جذابیتش بیشتر از آشغال ترین های قبلی بوده باشه، به خاطر اینکه قبلی ها صرفا راجع به آثار صحبت میکردم و خیلی راحت میشد اسکیپ کرد که خب من راجع به گیم هیچی نمیخوام بشنوم، ولی مثلا اینجا بگی که اوکی میشنویم ببینیم حالا چی چرت میگه یارو، ولی نمیخوام درگیر کیفیت و اینجور چیزا بشم. بازم فازه خب حالا من به یه استانداردی رسیدم، از این استاندارد هر سی باید بالاتر باشم، نه کلی آشغال میخوام بذارم، چون اون فاز کمالگرا اینا کلا I'm trying to fail. 30,000 بار قرار اینو دیگه این بعد بشنوید. ولی خب بازم امیدوارم حالا یه طوری بوده باشه که در اون شکست من رو هم تونسته باشید دنبال کنید و بهترین اثری که شما زمستون تجربه کردید چیه. اگه نظر متفاوتی نسبت به من دارید بگید، اگه اثری تجربه کردید که دوست دارید منم تجربه کنم بگید صحبت کنید، اینجا جاشه. اگه هر جای دیگه‌ای
فکر این به سرتون میزنه که وای اگه من 20 خط کامنت بنویسم یارو قراره بخونه، مثلا قراره اهمیت بده و این کارو نمیکنید، اینجا دقیقاً جاشه. اگه حالا تو یوتیوب کامنتاتون اذیت میکنه و این حرفات، اوکی بیاید دیسکورد، اصلا نشون میدم کلا دیسکاشن های مختلفی هست راجب مدیوم های مختلف که اگه بچه ها توشون چیزی نگن هم من خودم سعی میکنم چیزهای مختلف بگم که اونجا یه فعالیتی باشه و راجب چیزهای مختلف بحث بشه. همین دیگه، دمتون گرم که تماشا کردید. فقط من این چند وقت بازم فکر نمیکنم هنوز به اون روال معمولی برگردیم برای آپلودا. صرفا میخواستم ویدیو مربوط به 2023 رو سریعتر اوکی کنم، به خاطر اینکه گفتم اگه پلی استیشن 5 دستم بیاد باید من با این وقت بگذرونم، باید ویدیوهای مربوط به 2023 رو حتما اوکی میکنم هر چیز زودتر که دیگه از این رقم تر نیفته. 4 ماه گذشته الان تو 2024 این داره 5 ماه میشه، ولی والا روند معمول ویدیو بعدن تر اوکی میشه. دمتون گرم که دنبال میکنین این حرفا، اشتراک و دونیت میدونید نیکر هیمیت داریم. شب و روزگار خوش.